داشت خدا بزن پارش چی گیری با روش بزن همه جا پر کرده نوه کاظم گوزه کاظم گوز دیگه خیلی پدر من پشت پدر سگ مرتی که چون گلابی به پدر من توی میکنی میدونی پدر من کی بود پدر من کاظم لنگولکه قهرمان کشتی شست غلامات میخورمت خرخرت میکنم پوستتو میکنم وارد میکنم میگم اجازه اولیا ولی تو گرفتی اومدی تو مسابقه خیلی زیاد حرف میزنی کشتی رو شروع کن میگم تو چرا حالت بد نمیشه بین به ناموسم میزنم زیر کوشه داری هوا آخ جون خشن سکسی بابا به شیر مادر درد به من بود دهنت کشتم بابا مسابقه بده اصلا مرد بجنگ ممل تو زحمت نکش خودمو میزنم زمین ببین مردی که سیمکش معلومه چی زده میخورم جوجه نمه تزار بابا دستم آقای دامنی گاز بگیره بیش شرفت دخت بزن گاز بگیره نکن با قلقلکیم زور بزن ببینم من سکو میگم یه معما اول مرغ بود یا تخم مرغ اگه گفتی ببین مردی که سیمکش گامبلو من اون دارو رو نخوردم پس بهتره مثل یه مرد کشتی بگیری و مثل یه مرد ببازی نه مثل یه دلغک فهمیدی؟ خودت خواستی به چه جوری حالا یه جوری میشتنمت که پدر بزرگتم که گور بلرزه ممل حواستو جمع کن پدر بزرگ نگران نباش ای غلام پنبه این پنو پدر بزرگم یادم داده من ماما شتولم نوه کاظم لنگولم خدای من ماما شتول ماسی فیلم وحشی قلم سیا رو بلند میکنه و به زمین میکوبه بوم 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 چه صدایی کل شازقلابات لرزید همه انگوش بدن منتظرن که خاکا به کنار برن و حقیقت نمایان بشه آیا قلم سیا زنده مونده؟ آره منم ماما شتول نوه کاظم لنگولک قهرمان کشتی شازقلابات هیچ کس حریف من نیست باورم نمیشه غلام زد زمین وای خدای من چه حرکتی زد این حرکت مال کاظم لنگولک خدا بیامرز بود که ممل شتول بیادش چنش فکر نمی‌کردم بتونه غلامو بزنه فکر نمی‌کردم غلام چطوره چی کنه خب شیرم تو زندگی حالا غلام بارم میکنه غلام خوب زور داشتیم و خبر نداشتیم و ایناکه ممل شتول گلوله غلامو کرد دلوله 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 دعای مردمی که پشت راهتونه با پرچم مقدسی که بر فراز آسمونه بابا خودمو میکنم آبرو رفت طبیب مرتی چه چونیه بیفانوش بیا اینجا ببینم جونم آقا غلام در خدمتیم بفرمایید اگه نگفتی دارو میریزی تو غذاش که حالش بد بشه نتونه کشتی بگیر چرا هیچیش نشد به خدا نمیدونم من ریختم تو غذاش نمیدونم چی شد ای بیفانوش بارد میکنم ببل بابا من به طبت کار میکنم اش تو چشم چپ شده روح پدر منو شاد کردی بابا دیگه از این بعد تو شازقلابات واسه خودت باید پادشاهی کنی تو پدر مامان شتولی من کم کسی نیستم من قهرمان کشتی شازقلاباتم فکر نمی‌کردم بتونی غلامو بزنی اصلا بهت نمیومد واقعا من اسمم زیر زمینه من قدرت زیادی دارم حالا بعدا بهت نشون میدم آره ببخشید میگم شما مجردی آره فعلا که مجردم چطور مگه کیس خوبی برام سراغ داری کیس خوب که بهتر از من یعنی حالا بعد در موردش صحبت میکنیم خدا یا خودت چیکار کردم گند زدم آفرین ممل شتول تو منو سربلند کردی حالا دیگه میتونم با خیال راحت برم بمیرم یعنی برم تو گورم سالها بود که روحم سرگردون بود فکر کنم دیگه بتونم آروم بگیرم چی بدم موسیقی بری رو خدا نره جونم بالاره نره بزن من بدی از سرم تو خبرم خواستگاری تو خبر روسی کنم سب بگیرم تو باید کمکم کنی ممل شتول نمیدونم چی میشه هر وقت به کمکم نیاز داشته باشی سر کله من پیدا میشه فعلا خبر مرگت برو گم شو شاش دارم باید دارم بشاشم گفتم برو گم شو چچونی خداحافظ مگه روها میشاشن مگه دارن ای بابا